یعنی 18 تیر 78 که شما فرمانده قرارگاه سرالله تهران بودید. من جانشین قرارگاه سرالله. جانگاش جانشین فرمانده قرارگاه سرالله بودید. چون باید ظاهرا شورای امنیت ملی به شما اجازه ورود بدهد تو در واقع کارهای امنیتی که سپاه ورود بکنه. این رو کی به شما اجازه ورود داده؟ یعنی اگه زودتر این کار انجام میشد شاید برخی از حوادث 78 اتفاق نمیافتاد. اصلا یه مقدار حرف بزنید در مورد ریشه 78 چه اتفاقی افتاد؟ 78 در واقع با کوی دانشگاه و روز تعطیلی روزنامه سلام استارت خورد. کشوندن تعدادی از جوانان عزیز دانشجو را در کوی و پلیس اونها را برگردون متفرق کرد. اما چون یک سناریوی ظاهرا تعریف شده بود و یک فتنه‌ای در کار بود، عقب این فتنه هم عناصری از مسئولین در شبکه دولت بودن، به جای اینکه اینها در وزارت کشور جایگاهی نداشته باشن اونجا اتاق فکر درست کرده بودن، در اون فضای مسمومی که درست کردن در واقع تلاش میکردن با سناریو سازی مردم رو به خیابونها بکشونن. خب اینا تلاششون این بود که از یک طرف به پلیس میگفتن که شما برخورد کنید، از اون طرف اونها را تحریک میکردن و عناصری میرفتن داخل کوی. اینا همش مستند داریم، همش ثبت شده است، همش مستند هست. داخل کوی میرفتن تحریک میکردن و لذا این درگیری را کشوندن به این که تعداد زیادی از اتاقهای خوابگاه را تخریب کردن، آتش زدن، وسایلشون رو بیرون ریختن، این را گردن پلیس انداختن، در حالی که واقعا پلیس یه همچین ظرفیت و یه همچین امکانی را هرگز نداشت، یه همچین اراده ای را نداشت. اونها سعی میکردن که اینها رو وارد کوی کنن و به اینا دستور داده شد در مواردی این هم نباید میرفتن. البته همه کانون فتنه حدود 500 نفر در نقاط مختلف بعضی وقتا با هم دیگه نزدیک میشدن، سیستم داشتن، ارتباط داشتن، حتی یک جا آمدن به مجموعه شهید مطهری، قصد ورود به کاخ ریاست جمهوری داشتن که اونجا خط قرمز ما بود و فرمانده سپاه حفاظت ما بهش دستور داده شد که بروید به دفتر ریاست جمهوری و تحکمی بگید که یا بگید برگردن و یا اینکه اینجا خط قرمز ماست و اگر کسی اینجا آسیب دید مسئولیتش با شماست. همین چند دقیقه نگذشته بود عناصر از اون مجموعه دور شدن. تعدادی که متصل نبودن از ارازل و باش آمده بودن کف خیابون موندن که با اونها هم یه برخورد شد و متفرق شدن. معلوم شد که این یه عقبه‌ای داشت، یه سامانه‌ای داشت، یه کانون فکری داشت که در درون اون هدایت میشد. کی به شما اجازه داده شد که شورای امنیت به شما گفت ورود بکنید؟ چند روز بعد از ماجرا؟ خب ما در این همچین فرآیندی یه ترتیب توالی داریم برای ورود به صحنه امنیتی. قرارگاه سارالی تهران مسئولیت ذاتیش دفاع از تهران هست، اما تو مرحله‌ای که اذان نیروی انتظامی، شورای تأمین شهر تهران، شورای تأمین استان تهران و شورای امنیت کشور اینها همه تلاش و ظرفیتاشون رو به کارگیری بکنن، البته از ما هم نیروی بسیجی برای کمک غیر مسلح میتونن بر اساس فرایند درخواست بکنن، این ترتیب و توالی انجام شد و نهایتاً باید شورای عالی امنیت ملی از محضر فرمانده معظم کل قوا درخواست کنن و معظم الله موافقت کنن با ورود نیروهای مسلح و نظامی که حالا در تهران سپاه و بسیج مسئولیت امنیت سفت و سدی رو بر عهده داره. ما دقیقاً تا شب 23 تیر ماه که شورای عالی امنیت ملی بعد از این، حالا جزئیاتش عرض کردم طولانی است، فرآیند طی شده، درگیری های مختلفی
در خیابان انقلاب، میدان انقلاب، میدان فردوسی، داخل ستاد محل نماز جمعه تهران موکتا رو با آتش کشیدن، داخل دانشگاه تهران اجتماعاتی کردن و بقیه سلحازا. این فرایند طی شد تا شب 23 تیر که شورای عالی امنیت ملی از محضر فرمانده معظم کل قوا درخواست کردن و قرارگاه سارالله تهران رسما مسئولیت را بعد از اون نامه‌ای که سرداران سپاه نوشتن، درسته؟ اون رو ما قبلش نوشتیم، قبل از اون دیگه، یعنی بعد بله از اون نامه. بله، ما نگران اون صحنه بودیم، از اون نیروی انتظامی رو به شدت تحت فشار قرار داده بودن، در حالی که نیروی انتظامی سازکار مقابله با مسائل امنیتی است، اختشاشات، اما اونها را از یک طرف به فرمانده نیروی فشار می‌بردن، از یک طرف به عوامل اجرایی فشار می‌بردن، نه بهشون مسببه درست درمان می‌دادن، نه حمایت و پشتیبانیشون می‌کردن، بلکه دنبال این بودن که یک تلفاتی گرفته بشه و این دوستان هم خوشبختانه هوشمندی به خرج دادن و تلفاتی تحمیل نشد، حادثه را تونستن مدیریت کنن، اما حادثه توسعه پیدا کرد. وقتی توسعه پیدا کرد، باز در اینجا به تعداد زیادی از اماکن، به بعضی از مسجد لولاگر اینا حمله کردن، تخریب کردن، آتش زدن. حالا با سر با این تجربه و با اینکه حالا پیشینه 88 رو میگیم، 78 10 سال قبل، چطور شد که ما 88 و به ویژه نیروهای سپاه 88 غافلگیر شدن؟ اصلا قبول دارید که غافلگیر شدن؟ نه، قبول ندارم. ندارید. نه. ببینید 78 غافلگیری تا یه حدی انجام شد، اما با سرعت چهم شد ماجرا، به خود آمدن، فرایندش را برای این مسببات طولانی شد. طولانی شد. 5 روز طول کشید، زیاد بود. به نظرم باید همون روز اول دوم تصمیم نهایی میشد و من یادم هست که برادر عزیز بزرگوارم فرمانده محترم کل سپاه و فرمانده قرارگاه سارالله سردار صفوی در جلسه شورای عالی امنیت ملی تماسی داشتیم با هم، فرمودن که برادر هنوز میگه اگه 5000 بسیجی بیاد به اینا کمک بکنه مسئله رو خود نیرو جمع میکنه. عرض کردم که آقا ما بیش از این حرفو به این برادر کمک کردیم، اما ماجرا داره توسعه پیدا میکنه، ما نگرانیم که توان ما هم صرف این تصمیمات دیرهنگام بشه. خب وقتی که تصمیم گرفته شد که شهر و بستش طولانی است، ما با آمادگی کامل آمدیم و خداوند عنایتی کرد، صحنه رو با سرعت کنترل کردیم. اون شب هم باران رحمت خدا آمد و یک اتفاقات عجیبی که اینا رو من فکر میکنم یه روزی اگر رسانه ملی عزیز ما بهش بپردازه، برای مردم شریف ما حتما خالی از لطف نیست، اون پیشینه رو باید داشته باشن. خب وقتی که شما این اتفاقات در اونجا افتاده، میرسیم به سال 88. برای سال 88 کی فکر میکرد؟ کسایی که سابقه مسئولیت و رأس قوا رو داشتن در انتخابات بنای فتنه داشته باشه. اما معلوم شد که اینها یک سناریوی را پیشبینی کردن و از این فرایند سوء استفاده کردن و سعی کردن این پیروزی بزرگ مردم که در انتخابات شکن، حالا که هر کی به هر کی رأی داده دیگه، رأی مردم محترم. جایی گفتید که یکی از افراد برجسته کشور میخواست که برای طرفداری از سران فتنه تو همون ایام 88 تو مرقد امام تحصن بکنه که ما کنترل کرد. کی بود؟ خیلی اتفاقات. نه بگذاریم از اسمش، شما اگه قرار اسم ببریم باید اسم خیلی ها رو ببریم. اما ما پیغام فرستادیم، سطحش سطح بالایی بود، پیغام فرستادیم، ایشون در قم مستقر بودن، که توصیه میکنیم دست به این اقدام شیطنت آمیز نزنید، شما را میخوام به عنوان لیدر این کار بیارن در حرم نورانی و مطهر امام، اونجا را آلوده به این مسائل نکنید و اگر حرف گوش نکردید و آمدید، اینجا خواهرها با شما برخورد میکنن، چون شأن شما این نیست که برادرها بخوان با شما رفتاری داشته باشن. و این پیغام اثر خودش رو گذاشت و اونها هم نیامدن. البته یک تعداد اندکی بدون این هماهنگی ها آمدن که یک انفجاری هم در
کفشداری حرم امام ایجاد کردن که خاطرتون باشه، اما راه به جایی نبردن و با سرعت ماجرا جمع شد و خوشبختانه منزه بوده. بعد گفتن که تو خونه اون بنده خدا کلی خبرگزاری از جای مختلف و اینها بودن و اینها، درسته؟ حتما همینجوره، اصلا تردید نکنید. ما پیکی فرستادیم برای اون آقا که با ایشون صحبت کنن، فهموندن که فلانی اگر این آقا اخبار داخل کشور رو گوش میکرد، حداقل با اخبار بیگانه ها که داره دائما رصد میکنه یه مقایسه ای هم میکرد. اما ایشون به شدت از رسانه های بیگانه تغذیه میشه و فرصتی برای گوش کردن اخبار خود اون نداره، اعتنایی نمیکنه، اقلش اینه که مقایسه کنه. آقا میگن اطلاعات ما غلطه، عیبی نداره، شما مقایسه کنید. حالا بیگانه اطلاعاتشون درست شده که شما با اونا اعتنا کردید. چند وقت پیش آقای فرجی دانان دیگه نتونست رأی اعتماد بگیره، بعد از شما خوندم که گفته بودید ایشون فرماندهان ما توی دفعه عملیات بیت المقدس بودن. همینطوره، درست. جناب آقای دکتر فرجی دانا در دوران دفاع مقدس ایشون مسئول عملیات منطقه 9 سپاه در استان فارس بودن، در عملیات بیت المقدس. من توفیق خادمی تیپ المهدی رو داشتم، ما منتسب به استان فارس بودیم، ایشون جزء فرماندهان در اون دوران در اون مقطع بودن و در مقطع کوتاه وزارتشون هم در حوزه راهیان نور، الحق و الانصاف، بحث سیاسیشون جای خودشو داره. در حوزه راهیان نور به خوبی وزارتخانه را و دانشگاه آزاد را سامان دادن، حمایت کردن، هدایت کردن و از کار خوبیشون هم من به نوبه خودم تشکر میکنم. این حق مجلس شورای اسلامی است، این حق نظام اسلامی است که فرایند قانونی طی بشه.